Burlemella. قیام و اعتراض سراسری بازنشستگان در 18 استان و 23 شهر میهن. ما دیگه رأی نمیدیم، از بس دروغ شنیدیم. فریاد فریاد از این همه بیداد. درد ما درد شماست، مردم به ما ملحق شوید. تنها کف خیابون به دست میاد حقمون. تا حق خود نگیریم از پا نمی نشینیم. بازنشستگان به سطوح آمده و به پا خواسته در قیام و اعتراضی سراسری در 18 استان به پا خواستند. در تهران بازنشستگان همراه با مستمردی بگیران به جان آمده از مقابل مجلس ارتجاع به سمت اداره برنامه و بودجه دست به راه پیمایی زدند و شعار می دادند: ما دیگه رأی نمی دیم، عدالتی ندیدیم. ما دیگه رأی نمی دیم، از بس دروغ شنیدیم. فقط کف خیابون به دست میاد حقمون. سفره ما خالیه، ظلم و ستم کافیه. وعده وعید کافیه، سفره ما خالیه. بلای جان مردم. علاوه بر تهران، بازنشستگان در کرج، خرم‌آباد، عراق، مشهد، ایلام، نیشابور، کرمان، یزد، قزوین، کرمانشاه، تبریز، اهواز، بجنورد، رشت، بهشهر، شوش، شوشتر، بروجرد، اصفهان، ماکو، اردبیل و شاهرود در مقابل اداره کل تامین اجتماعی رژیم تجمع اعتراضی برگزار کردند. مزدوران نیروی سرکوبگر انتظامی در اغلب شهرها با صف بستن اطراف بازنشستگان مانع پیوستن مردم به آنها شدند و از گرفتن فیلم و عکس توسط آنها ممانعت کردند. در کرمان و شوش بازنشستگان وارد ساختمان تامین اجتماعی شدند و علیه سرکردگان رژیم شعار دادند. بلای جان مردم. بلای جان مردم. نگیریم از پا نمی نشینیم. امروز 25
جلو سازمان تامین اجتماعی بجنور. این هم شعاراشون. تجمعات سراسری کشور از جمله بازنشسته های تبریز و کرج و دیگر شهرستان ها حمایت میکنیم. و یک مورد دیگه هم هست آقای نظیر، دیگه به صلاح جای تعارف نیست واقعا، دیگه ما وقتی نداریم، هر کاری کردن کردن، ولی اگر بخواهیم کوتاه بیاییم حقمون هم نمیگیریم، چون آقایون الان انتخابات نزدیکه و یه آقایون رفتنی هن، مثل آقای شریعت مداری، مثل آقای نوبخت، مثل آقای صادقی، مثل آقای مثلا سالاری، اینا تمام رفتنی هن آقا جون. دیگه شعاری فایده نداره، شعار مثلا آرام اینا. حواستون باشه، باید حقمون رو قبل از فروردین ما بگیریم. از بس دروغ شنیدیم ما دیگه رای نمیدیم. تهران، تجمع غارت شدگان خشمگین بورس. ما دیگه رای نمیدیم از بس دروغ شنیدیم. ما دیگه رای نمیدیم از بس دروغ شنیدیم. ما دیگه رای نمیدیم از بس دروغ شنیدیم. دشمن ما همینجا دروغ میگه. دشمن ما همینجا دروغ میگه. دشمن ما همینجا دروغ میگه. نصر من الله و فتحان قریب، نه به این دولت مردم فریب. نصر من الله و فتحان قریب، نه به این دولت مردم فریب. تهران، تجمع اعتراضی داروسازان در مقابل مجلس ارتجاع. تهران، تجمع اعتراضی فرهنگیان برای احقاق حقوق به یغما رفته. یاسوج،
اعتراض مردم چهارمحال و بختیاری به غارت آب استان توسط رژیم. تجمع کارگران آب و فاضلاب اهواز در اعتراض به پرداخت نشدن دو ماه حقوق و مطالبات سال گذشته. قروه کردستان، اعتراض کارگران شهرداری به پرداخت نشدن 5 ماه حقوق و عیدی. ایزه، تجمع اعتراضی معلمان پیشدبستانی. شوش، اعتصاب کارگران نیبر هفت تپه. اعتصاب کارگران نیبری نیشکر هفت تپه به خاطر تعطیلی 4-5 روز. قتل وحشیانه یک سوختبر بلوچ با تیراندازی ماموران خامنه‌ای. دوشنبه شب 23 فروردین مزدوران سرکوبگر خامنه‌ای در نزدیکی خاش با تعقیب و تیراندازی به سوی خودروی یک هموطن جوان بلوچ به نام محسن مرادزهی باعث واژگون شدن خودرو و کشته شدن او شدند. هشت اعدام جنایتکارانه توسط دشخیمان خامنه‌ای در فاصله 19 تا 23 فروردین. این 8 زندانی طی روزهای 19، 21 و 23 فروردین 1400 در زندانهای کرج، ارومیه، اصفهان و بابل توسط دشخیمان رژیم ضد بشری آخوندها اعدام شدند. مقاومت ایران دبیر کل، کمیسر عالی و شورای حقوق بشر و گزارشگران زیربط ملل متحد و عموم مدافعان حقوق بشر همچنین اتحادیه اروپا را به اقدام فوری برای نجات جان زندانیان زیر اعدام فرا خوانده و خواهان بازدید یک هیئت حقیقت‌یاب بین المللی از زندانهای ایران و دیدار با زندانیان به ویژه زندانیان سیاسی می باشد. پرونده نقض وخیم و سیستماتیک حقوق بشر در ایران باید به شورای امنیت ملل متحد ارجاع و سردمداران رژیم آخوندی به خاطر 4 دهه جنایت علیه بشریت در برابر عدالت قرار گیرند. حمله موشکی رژیم به نزدیک فرودگاه بین المللی اربیل. ساروغ اگلما تاری دبرم اوتش و آگری دگری دنگ شیزوزو گوره هم. چهارشنبه شب 25 فروردین 1400 رسانه‌های خبری عربی و بین المللی از حمله موشکی مجدد عوامل رژیم به نزدیک فرودگاه اربیل خبر دادند. صدای انفجار در شهر اربیل شنیده شد و آژیرهای هشدار کنسولگری آمریکا به صدا درآمد و یک پیمانکار ارتش آمریکا در حمله موشکی علیه پایگاه نظامی مجروح شد. به گزارش تلویزیون الحدث، این حمله بعد از موضع‌گیری کنسول آمریکا علیه بسیجیان 8 شعبی صورت گرفت که خطری برای عراق هستند. رویترز به نقل از مقامات امنیتی کردستان عراق نوشت یک موشک به نزدیک فرودگاه اربیل اصابت کرد. وزارت داخلی اقلیم کردستان عراق طی اطلاعیه خبر داد
شامگاه چهارشنبه صدای انفجاری در اطراف فرودگاه بین المللی اربیل شنیده شده است. رهبر مقاومت در 21 فروردین 1400 گفت خامنه ای در باج‌خواهی روی نجنگ در سیاست آمریکا حساب باز کرده است. بیانیه مشترک آلمان، فرانسه و انگلستان. ابراز نگرانی عمیق از اعلام غنی‌سازی 60% توسط رژیم ایران. این اقدام گام مهمی در تولید سلاح هسته‌ای است. سایت وزارت خارجه آلمان 25 فروردین. دولت‌های فرانسه، آلمان و انگلستان از اعلامیه رژیم ایران در مورد آغاز غنی‌سازی اورانیوم تا 60% با استفاده از سانتریفوژهای پیشرفته عمیقاً ابراز نگرانی می‌کنند. این یک تحول جدی است، زیرا تولید اورانیوم غنی شده با غلظت بالا گام مهمی در تولید سلاح هسته‌ای است. رژیم ایران هیچ نیاز غیر نظامی به غنی‌سازی تا این سطح ندارد. ما همچنین نگرانی خود را از قصد رژیم ایران برای راه اندازی 1000 سانتریفوژ افسوده در نطنز ابراز می‌کنیم. این اقدام به طور قابل توجهی ظرفیت غنی‌سازی رژیم ایران را افزایش می‌دهد. اعلامیه‌های رژیم ایران باعث تأسف شدید است، با توجه به اینکه همه شرکت کنندگان برجام و ایالات متحده با هدف یافتن یک راه حل سریع دیپلماتیک گفتگوهای محتوایی را آغاز کردند. اعلام‌های خطرناک رژیم ایران مغایر با روحیه سازنده و حسن نیت مورد نیاز در این بحث هاست. سخنگوی کاخ سفید آمریکا: گروه 5 به علاوه 1 باید یک صدا اقدام رژیم ایران برای تولید اورانیوم 60% را رد کند. ما این حرف تحریک‌آمیز رژیم ایران را جدی می‌گیریم. First we take seriously Iran's provocative announcement of its intention to begin enriching uranium to 60%. جن ساکی، سخنگوی کاخ سفید، به خبرنگاران گفت ما این اقدام تحریک‌آمیز رژیم ایران را جدی می‌گیریم که قصد دارد تولید اورانیوم 60% را شروع کند، کاری که کشورهای 5 به علاوه 1 بایستی به طور یک دست آن را رد کنند. این اقدام در رابطه با گفتگوهای اتمی برای متابعت دو جانبه تأثیر جدی دارد. سخنگوی کاخ سفید افزود پروسه دیپلماتیک اواخر این هفته در وین از سر گرفته می شود، اما این بدین معنی نیست که ما نگرانی های من را پنهان کنیم و شرکای 5 به علاوه 1 را تشویق می کنیم نگرانی ها را به عنوان موضوعی در گفتگوها مطرح کنند. آسوشیتد پرس: خرابکاری اخیر در سایت نطنز، ضربه‌ای برای سپاه پاسداران. خرابکاری اخیر در تأسیسات اصلی غنی‌سازی هسته‌ای رژیم ایران تازه‌ترین ضربه برای سپاه پاسداران است. همین سال گذشته سپاه هواپیمای اوکراینی را ساقط کرد و منجر به کشته شدن 176 نفر شد. سپاه نتوانست مانع حمله قبلی به تأسیسات نطنز شود و نه جلوی ترور دانشمند هسته‌ای را که دهه‌ها قبل برنامه هسته‌ای نظامی را آغاز کرده بود بگیرد. در همین حال پایگاه شناور آن در دریای سرخ در کنار یمن نیز دچار انفجار شد. سپس روز یکشنبه تأسیسات هسته‌ای که سپاه محافظ اصلی آن است دچار حادثه شد که به سانتریفیوژهای آن آسیب رساند. اکنون انتقادها از گوش و کنار شنیده می شوند. اسحاق جهانگیری، معاون اول روحانی، ابراز تأسف کرد که هیچ کس آماده نیست به مسئولیت سپاه
در قبال آنچه در نطنز اتفاق افتاده اشاره کند. می گفت کدام ارگان مسئول شناسایی و جلوگیری از انجام کاری از سوی دشمنان در کشور است؟ یک زن آشکار دیگر نیز به سپاه است که منافع تجاری آن از طریق ساخت و سازها و سنن دیگر به میلیاردها دلار می رسد. دامنه دقیق تمام دارایی‌های آن هنوز مشخص نیست، گرچه تخمین کارشناسان از 15% تا 40% کل اقتصاد ایران است. واشنگتن پست: غنی‌سازی بالای 60% می‌تواند گامی باشد در جهت تولید سلاح اتمی. گزارش اطلاعاتی آمریکا گفته است غنی‌سازی بالای 60% می‌تواند گامی باشد که رژیم ایران در صورتی که از کاهش تحریم‌ها برخوردار نشود در جهت تولید تسلیحات اتمی اتخاذ کند. بنا به این گزارش، هرچند رژیم ایران کماکان در تلاش برای ایجاد شبکه‌های تروریستی در داخل آمریکاست، اما تهدید بیشتر برای آمریکاییان در خارج و حملات سایبری تهاجمی این رژیم است که زیر ساخت‌های حیاتی دشمنان خود را با آن هدف قرار می‌دهد. وال استریت جورنال: رژیم ایران با طرح شروع غنی‌سازی اورانیوم تا 60% گفتگوهای اتمی را در تردید فرو برد. متخصصان اتمی درگیر گفتگوهای وین می‌گویند تا رژیم ایران بتواند به صورت مؤثری اورانیوم 60% تولید کند، مدت زمانی طول خواهد کشید و اینکه تولید اولیه احتمالاً بسیار کم خواهد بود. آنها گفتند ذخیره کنونی اورانیوم بعد از خالصسازی بالاتر برای لااقل 2 بمب اتمی کافی است. سخنگوی دبیرکل ملل متحد در پاسخ به سؤالی در مورد غنی‌سازی 60% توسط رژیم گفت رژیم ایران باید به تعهداتش پایبند باشد. آنچه ما همیشه خواهان آن بوده ایم این است که رژیم ایران به تعهدات خود تحت معاهدات بین‌المللی مختلف، آژانس بین‌المللی انرژی اتمی و یا برجام پایبند باشد. سرخوردگی ولی فقیه ارتجاع از مذاکرات برجامی. خامنه‌ای: اینجور نیست که آمریکا بخواهد مذاکره بکند تا حرف حقی را قبول کند. می‌خواهد مذاکره کند تا یک حرف باطلی را تحمیل کند. پیشنهادهایی که می‌کنند غالباً تحقیرآمیز است که حتی قابل نگاه کردن نیست. باید تحریم‌ها اول برداشته بشود، چون خاطر جمع نیستیم به اینکه آنها وعده بدهند. تا حالا 10 بار به وعده هایشان عمل نکردند و ضد وعده عمل کردند. حالا هم همین کار را خواهند کرد. سیاست کشور رو ما اعلام کردیم و به مسئولین هم گفتیم، هم از نزدیک گفتیم، هم با نوشته گفتیم، هم عرض کنم که در جلسات گفتیم، هم در صحبت عمومی گفتیم. سیاست کشور معلومه که چه کار باید بکنن. خب حالا تشخیصشون این از مسئولین ما که بریم مذاکره کنیم تا همین سیاست رو اعمال کنیم، ما بحثی نداریم در این زمینه. منتها باید مراقبت بشود که مذاکره فرسایشی نباید بشه، نباید جوری باشه که طرف ها بخوان هم تو هی کش بدن این مذاکره رو، که این برای کشور ضرر داره. اینم توجه داشته باشیم، اینی که آمریکایی‌ها هی اسم مذاکره میارن، مذاکره با ایران مستقیم، ما حاضریم، فلانیم، اینجور نیستش که آمریکا بخواد مذاکره کنه تا اینکه یه حرف حقی رو قبول کنه. نه، بخواد مذاکره کنه تا یه حرف باطلی رو تحمیل کنه. اصلا کار او اینجوریست. والا این که حالا یه حرف حقی رو بشنون، تصدیق کنن، قبول کنن، اینجوری نیست. همین سیاستی رو که ما گفتیم که باید تحریم‌ها اول برداشته بشه، چون ما خاطر جمع نیستیم به اینکه اونا وعده بدن، تا حالا
ده ها بار به وعده هاشون عمل نکردن و ضد وعده عمل کردن، حالا هم این کار خواهند کرد. لذاست که بایستی اونا اول کاری که ما میگیم انجام بدن، ما خاطر جمع بشیم که انجام گرفت، بعد ما اونجوری که تکلیف ماست انجام خواهیم داد. این مذاکره کنندگان اروپایی گاهی در جلسات خصوصی تصدیق میکنن که همین درسته و حق با ایرانه، اما در مقام تصمیم گیری خب تابع اونا هستن، خودشون واقعا هیچ استقلالی ندارن. آمریکا هم زورگوست، تحمیل کننده است و مسئلهش اینه. بنابراین پیشنهادهایی هم که میکنن غالبا پیشنهادهای متکبرانه و تحقیرآمیزی است که قابل نگاه کردن حتی نیست. امیدواریم انشاءالله مسئولین کشور در این زمینه هم کاملا با چشم باز، با دل محکم انشاءالله برن جلو. وحشت خلیفه تبهکار ارتجاع از عواقب فرصت سازی از کرونا. اعتراف به آمار تکان دهنده و انداختن تقصیر به گردن مسئولان. خامنه ای: این آمارهای تلخ و تکان دهنده همه ما را بایستی هوشیار کند. توجه بکنیم، شوخی نکنیم با بیماری. بایستی مسئولان که باید انجام بدهند انجام بدهند. عدد جان باختگان بالا رفت، عدد مبتلایان بالا رفت. اینا چیزهایی که انسان نمیتوانه از اون بار آسانی بگذره. ما بایستی همه این آمارهای تلخ و تکان دهنده باید همه ما رو، هم مسئولان رو، هم آحاد مردم رو بایستی هوشیار کنه و بیدار کنه. توجه بکنیم، شوخی نکنیم با بیماری. بایستی اون مسئولین به طور قاطع کاری که باید انجام بدن انجام بدن، یعنی این حدودی که لازمه و متخصصین و کارشناسان مسئله، پزشکان و مسئولین امور بهداشت و درمان و اینها وقتی که مشخص میکنن بر طبق گفته اونها عمل بشه. یعنی هر عارضه دیگری رو شما فرض کنید، از عارضه شیوع این بیماری تلخیش کمتره. ولی فقیه ارتجاع در سخنرانی خود به ارائه آمار دروغ در سخنرانی اول فروردین خود اعتراف کرد و گفت: من در سخنرانی اول فروردین در باب رتبه اقتصادی کشور یک آماری را عرض کردم. بعد از آن چند نفر به من تذکر دادند که این آمار درست نیست. من به دفترمان گفتم که بررسی کنند و بررسی کردند. معلوم شد که حرف آنها درست است. حق با آنهاست. آمار ما درست نبوده. و آنچه که من درباره رتبه اقتصادی 18 ایران در دنیا گفتم مربوط به 4-5 سال قبل یا 5-6 سال قبل بوده است. آخوند روحانی: ما چرا از مذاکرات می ترسیم؟ میگویند آیا میدانید روبروی شما کیست؟ آمریکاست. چارچوب مذاکرات ما را خامنه‌ای به روشنی مشخص کرد. ما در همان چارچوب فعالیت خودمان را ادامه می‌دهیم. اینکه ما غنی‌سازی را به 60% رساندیم پاسخ به خباثت هاست. ما چرا از مذاکرات میترسیم؟ ما نمی‌فهمیم چی اصلا، چی تو کله ما کرده؟ چرا از حرف زدن میترسیم؟ چرا میترسیم از حرف زدن؟ چه فرار میکنیم؟ ما قدرتمندیم. ما خودمون ضعیف نبینیم. فکر نکنید ما ضعیف. میگن آقا روبروی شما میدونید کیه؟ آمریکاست. خب باشه، آمریکا کیه مگه؟ بعضیا میگن مثلا ما بریم اینجا بیل بزنیم، کشاورزی بکنیم، توان داریم. یه کارخونه ای هم بیاییم مثلا دستمال کاغذی تولید بکنیم، توان داریم. ولی اگه بخوایم با ابرقدرت مذاکره کنیم دیگه ناتوانیم. کی گفته این حرف؟ این حرف غلطه. ما در مذاکره هم توانمندیم. ما با طرف صحبت میکنیم، منطق داریم. ما منطق قوی داریم. ما منطقی داریم که میتونیم
دشمن رو مجاب بکنیم، سر جاش بنشونیم. خب مگر عراق با ما جنگ نکرد؟ خب یه وقتی هم که لازم شد ما مذاکره کنیم، امام اجازه مذاکره داد. بنابراین از مذاکره وین نترسید. بعضیا میترسن، حالا اون قدم که شما نگران هستید که مثلا زود این مذاکره به نتیجه برسه، تحریم فوری برداشته بشه، تو انتخابات مثلا مشکل پیدا کنید، حالا اونجوری هم که نیست، مذاکره پیچیدگی های خودش رو داره، اینقدر نگران نباشیم. حرف ما هم روشنه، میگیم آمریکا باید برگرده به همون شرایط سالی که برجام رو ما امضا کردیم، سال 2015، همون که در همون تیر ماه 94 ما چه توافقی کردیم، ما باید برگردیم به تیر ماه 94 هرچه بودیم. این که شما میبینید امروز ما اعلام کردیم آیار 6 رو در نتنز فعال خواهیم کرد یا غنیسازی رو به 60% خواهیم رسان، این پاسخ خباثت‌های شماست. نمیتونید جنایت کنید در نتنز، دست شما رو ما میبریم وقتی جنایت کردید. دو تا دستتون رو ما زدیم، یکیش با آیار 6 زدیم، یکیش با 60% زدیم. معلومه که نمیستیم، ما معطل نمیمونیم. ما میدونیم شما دارید چیکار میکنید، شما میخواهید در مذاکرات دست ما خالی بشه. نه، ما با دست پرتر در مذاکرات میریم، ما نخواهیم گذاشت دست ما خالی باشه. هر روزی هم شما به تعهداتتون برگردید، همون روز ما برمیگردیم به عین برجام. برجام هر چه گفته، گفته 3 و 67، هر چه که گفته، هر چه در برجام آمده، ما به اون برمیگردیم، به شرط اینکه شما برگردید. ما تحریم رو در 100 روز اول شکندیم، بگذارید ما در 100 روز آخر هم یه بار دیگه میشکنیم. ما دست ما رو باز بذارید، ما مشکلی نداریم، این کار رو انجام میدیم. چارچوب مذاکرات ما رو مقام معظم رهبری به خوبی و به روشنی مشخص کردن، ما تو همون چارچوب فعالیت خودمون رو ادامه میدیم. اون چه باید انجام بده و طرف بدهکار ما عمدتاً آمریکاست. آمریکایی‌ها بیان به تعهدات خودشون عمل کنن، دست از تحریم بردارن. خواهند دید ما هم بعد از راستی آزمایی که انجام میدیم به کلیه تعهداتمون باز خواهیم گشت. فریدون مدرسی، دیپلمات پیشین رژیم آخوندی: غنی‌سازی 60% نشان می‌دهد هیئت نظام در وین با ناکامی روبرو شده است. این اقدامات دعوت به جنگ است و مشخص نیست سرنوشت آن به کجا می‌رسد. روزنامه حکومتی ستاره فریدون مدرسی، دیپلمات سابق رژیم، گفت اقدام ایران در ارتقای غنی‌سازی به 60% اقدامی از روی خشم است. حرکت ایران به سمت غنی‌سازی 60% نشان می‌دهد که هیئت نظام در پیشبرد مذاکرات و قبولاندن مواضع خود با ناکامی روبرو شده و این یک واکنش انتقام جویانه است. می‌خواهند طرف‌های مذاکره را وادار به رفع تحریم‌ها کنند. به نظر من این کار اشتباه است. در واقع این اقدامات دعوت به جنگ است و مشخص نیست سرنوشت آن به کجا می‌رسد. شریعتی عضو مجلس ارتجاع: احتمال دارد که حدود 5-6 هزار ماشین در اتفاق نتنز دچار آسیب شده باشند. به برق رسانی به ماشین‌های سانتریفیوژ آسیب وارد شده. درسته. این حادثه تروریسم هسته‌ای که سایبری بودنش هم هنوز اثبات نشده. حتی ممکنه انفجار از داخل بوده باشه، انفجار محدود، چون بعضی از توی این تاسیسات خیلی حساسه. یک درجه عدس اگر یه انفجار کوچیک انجام بشه توی یکی از این مراحل، ممکنه کل اون ماشین رو از کار بندازه و دیگه قابل استفاده نباشه. این تاسیسات برق هم تاسیسات اصلی برق، هم تاسیسات فرعی و به اصطلاح برای روز مبادا هم از بین رفته و باعث شده که ماشین‌های در حال کار لطمه بخورن. احتمال داره که حدود 5-6 هزار ماشین اونجا دچار آسیب شده باشن، دارن بررسی می‌کنن
که کدوم ماشین ها دچار آسیب شدن و ما رو دچار اشکالی میکنه که من بخوام توضیح بدم. فکر میکنم که باید ما حتما مذاکرات وین رو به حدی متوقف بکنیم که ما برگردیم به قبل از حادثه یکشنبه صبح. غنی‌سازی 20% ما تو فردو هست. اون سالونی که به خاطر برجام برچیده شده بود همچنان برچیده شده هست. تمام ستون‌ها و ماشین‌هایی که جدا شده بود همون کنار هنوز هست. یعنی کاملا سالون یک تو فردو کاملا واقعا باعث تأسف و حسرت بودیم چیزی که ما دیدیم. یه اتفاقاتی که افتاده بود همچنان برقرار است. یه بخشی فعال شده. چرا؟ سالون دو زنجیرهای فعال شده. قرار بود زنجیرهای جدیدی هم فعال بشه. اونجا همچنان تو دستور کار هست. شلاق کش کردن آخوند روحانی در مجلس ارتجاع به خاطر انفجار تأسیسات نطنز و مذاکرات برجامی در وین. متاسفانه در هفته‌ای که گذشت شاهد یک خرابکاری در نطنز بودیم و این نتیجه اتفاقی است که بعد از شهادت شهید فخری زاده دولت به جایی که به قانون راهبردی لغو تحریم‌ها عمل بکنه مجدداً کشور رو معطل مذاکره کرده و ادعاش هم بر این هستش که اگر ما به این ترورها و خرابکاری‌ها بخوایم پاسخ بدیم مذاکرات و راه‌های دیپلماتیک برای کاهش یا از بین بردن تحریم‌ها از بین میره. به نظر من اصل این نحوه مذاکره زیر سوال هست، فارغ از اینکه مجوز قانونی دارن برای مذاکره یا ندارن، که داشتن مجوز قانونی هم حداقل برای مجلس مورد سوال هست. امیدواریم دولت محترم به این موضوعات توجه کنن، هرچند که ظاهرا بنای توجه ندارن. تعطیلی کارخانه ها، معطل شدن کارها، پرپر شدن فخری زاده ها، منهدم شدن آثار تلاش دانشمندان هسته‌ای از نمونه ثمرات باغ سوخته برجام بود. نهایت ذلت آن است که حتی آب خوردن را وابسته به عنایت غرب بدانیم. توصیه مؤمنانه ام به رئیس جمهور و تمامی مسئولین دولت آن است که در فرصت ماه مبارک رمضان از افکار و رفتار خطای خود تبری جویند. باشد که با عنایت مردم توفیق توبه یابند. دنباله های غرب در داخل کشور نیز به وعده های توخالی حکام آمریکایی دلخوش نکنند. دشمن هیچ وقت به ساده لوحان فرصت نمی دهد. ساده انگاری است که ادعی دنبال مذاکره و تاثیر آن بر انتخابات 1400 اند. وعده چرخیدن همزمان چرخ اقتصادی و چرخ سانتریفیوژ ها در سال 92 اکنون پس از 8 سال چیزی جز نابودی توامان اقتصاد و صنعت هسته‌ای نبوده و مواجهه منفعلانه در برابر انفجار سال گذشته در نطنز و ترور شهید فخری زاده دشمن را در ادامه رفتارهایش گستاخ‌تر کرده. نتیجه رفتارهای عجولانه و غیرمنطقی در زمان تصویب 20 دقیقه برجام آن شد که با وجود پذیرفتن محدودیت‌های هسته‌ای جز خسارت محض و تقریبا هیچ چیزی عاید ایران نشود و سفره مردم کوچک و کوچکتر شود. راستی آزمایی نباید محدود به بازه زمانی چند دقیقه‌ای یا چند ساعتی باشد. صریح و بی پرده بگویم حوادثی چون خرابکاری نطنز محصول وادادگی و دیپلماسی التماسی دولت غرب‌گراست. دیپلماسی التماسی حرکت در کوچه بنبست است. مذاکرات وین به دنبال یک سطح حداقلی از لغو تحریم، آن هم به صورت موقت، محدود و سوری است. این رویکرد به روشنی جنبه انتخاباتی و سیاسی دارد و دولت برجام به دنبال دوپینگ انتخاباتی از طریق گشایش‌های مقطعی و رسانه‌ای است. ما از این تبعیض‌ها خیلی سرمایه اجتماعی از دست دادیم. آخرین نمونش مشارکت مردم در انتخابات گذشته است. نتیجه چی بود؟ کاهش مشارکت نتیجه ایجاد نارضایتی در گروه‌های مختلف اجتماعی است. نتیجه کمبود مشارکت همین تبعیض‌هاست. میگه اونه که بهش دادن بره رای بده، به من که ندادن، حد منو خوردن. آمار جانگداز قربانیان کرونا در 535 شهر
از 252,100 نفر بیشتر است. اصفهان در وضع بحرانی است. تمام نقاط قرمز است. مبتلایان از اول فروردین 6 برابر شده. بیمارستان‌ها در حال سرریز است. چند بیمارستان صحرایی فعال شدند و بنا به آمار حکومتی قربانیان به 9400 نفر رسید. مدیر عامل بهشت زهرا: در دو روز گذشته آمار فوتی‌ها در تهران سه رقمی شده و از ابتدای آذر که آمار به بالای 100 نفر رسید تا چهارشنبه تهران چنین عددی را تجربه نکرده بود. در طول تاریخ 50 ساله بهشت زهرا این شرایط هرگز تکرار نشده است. عضو کمیته علمی ستاد کرونا: تخت‌های اختصاص یافته به کرونا کاملا پر است و مرگ‌های رو به افزایش ناشی از کرونا را شاهد هستیم. سازمان نظام پزشکی مشهد: وضعیت بیمارستان‌ها غیر قابل باورند. در بسیاری اورژانس‌ها نزدیک به تکمیل ظرفیت هستیم و ادامه این روند باعث خواهد شد برای بستری بیمار جدید تخت نداشته باشیم. دانشگاه پزشکی شیراز: تعداد بیماران بدحال در ICU ها از 300 نفر عبور کرد. طی 48 ساعت گذشته 42 بیمار مبتلا به کرونا جان باختند. آمار روزانه مهندسی شده قربانیان کرونا از 300 تن تجاوز کرد. سخنگوی وزارت بهداشت رژیم: با شناسایی 25582 بیمار جدید، رکورد جدیدی از شناسایی روزانه بیماران کرونا ثبت شد. 4539 نفر از بیماران کرونا در بخش‌های مراقبت‌های ویژه بستری شدند. تهران، مدیر عامل بهشت زهرا: کرونا روزانه 100 قربانی در تهران می‌گیرد. در طول تاریخ 50 ساله بهشت زهرا این شرایط هرگز تکرار نشده است. شمار مبتلایان کرونا در اردبیل رکورد زد. رئیس دانشگاه علوم پزشکی استان اردبیل با اشاره به بستری شدن 99 فرد جدید مبتلا به کرونا اعلام کرد: آمار ابتلا و بستری بیماران کرونایی در استان اردبیل در وضعیت حاد و نگران کننده قرار گرفته است. جنگ گرگ‌ها در دولت روحانی در باتلاق جنایات کرونا: حمله واعظی رئیس دفتر روحانی به نمکی وزیر بهداشت رژیم: بهتر است همه از قایقی که در آن نشسته ایم حفاظت کنیم و در آن منفذ ایجاد نکنیم. واعظی رئیس دفتر آخوند روحانی نمکی وزیر بهداشت رژیم را مورد حمله قرار داد و گفت: نمی شود توفیقات متعلق به شما و تقصیرها به عهده دیگران باشد. عصبانیت‌ها و هیجانات و بیان نکات جز اینکه روان جامعه را دچار آسیب کند و اختلال به وجود آورد کارکرد دیگری ندارد. مردم دوگانگی‌ها و ریاکاری‌ها را تشخیص می‌دهند. نباید تصور کنیم که به صرف بیان موضوعات از طرف ما اقناع عمومی صورت می‌گیرد و انگشت‌های اتهام به سوی دیگران کج می‌شود. به همین دلیل بهتر است همه از قایقی که همگی در آن نشسته ایم حفاظت کنیم و در هیچ کجای آن منفذ ایجاد نکنیم. درباره حواشی تصمیم ستاد ملی صحبت کردیم، اما به نظر میاد یه اختلافی بین مقام‌های وزارت بهداشت و حالا مقام‌های عالی دولت وجود داره، مخصوصا درباره همون سفرهای نوروزی. بفرمایید این اختلاف نظرها به چه دلیلی الان نتیجه این اختلاف نظرهای دکتر شده روزی 300 تا فوتی و بالای 20,000 تا در واقع ابتلا؟ چرا این اختلاف ها به وجود اومد و چرا در واقع وحدت تصمیم گیری وجود نداره در ستا؟ ببینید، بر اساس نظر مقام معظم رهبری، وقتی که ستاد ملی تا
تصمیم میگیره ستاد ملی تصمیمش دیگه فصل خطاب هستش. این که اگر من به عنوان یک دستگاه عضو یک شورایی باشم و عضو یک ستادی باشم و فکر کنم که باید فقط باید اون ستاد تصمیمات و نظراتی که من دارن عیناً اجرا بکنه، به نظر من این درست نیست. ضمن این که جای این حرفا که در علن و اینا نیست و بیان تو همون جلسه این حرفا رو بزنن و اینم کار درستی نیستش. به نظر من این یه مدار بی‌انصافی هستش که ما حرفی بزنیم که نسبت به همکارامون، ضمن اینکه مردم رو یه مقدار رو اعصابشون را بریم، مرتب بیام حرفای بسیار تند منفی بزنیم. وظیفه ما حرف زدن نیست، وظیفه ما عمل کردنه. ما که نمیخوایم که یه کار به این بزرگی رو همش سخنرانی بکنیم، ما حتما باید عمل بکنیم. حالا ما اینجا عید داشتیم، آیا ترکیه هم عید داشت؟ این که ما بیام هر کسی میتونه که مشکل خودش گردن کسی دیگه بندازه، اینا بالاخره باید همه با هم کار کنیم که این کار انجام بشه. روزنامه حکومتی جهان صنعت: اقتصاد ایران در اسفناکترین شرایط است. برای در امان ماندن از تبعات شورش گرسنگان به یک نرمش قهرمانانه نیاز است. روزنامه حکومتی جهان صنعت: در شرایط حاضر اقتصاد ایران یکی از اسفناکترین شرایط اقتصادی خود را به جهت اعمال تحریم ها تجربه می کند. بوی بهبودی از درون نیز برای برون رفت از وضعیت موجود شنیده نمی شود. لاجرم در این شرایط اسفناک اقتصادی و برای درمان ماندن از تبعات اعتراضات ادواری و البته قارچگونه و همچنین در امان ماندن از تبعات شورش گرسنگان، کشور سخت به یک نرمش قهرمانانه نیازمند است. اخبار را با تصاویری از آغاز ماه رمضان در کشورهای مختلف جهان و استقبال مسلمانان از این ماه مبارک به پایان می‌بریم. بینندگان گرامی، همه شما رو به خدای بزرگ می سپاریم. خدا نگهدارتون. خدا نگهدارم.